The purpose of this video is to respond to the claims of the Islamic Republic regime that the leader of the Restart Movement, Sayed Mohammed Husseini, was arrested by the FBI for an assassination attempt in New York of an Iranian activist refugee. And this claim was also repeated by Reza Pahlavi and by the MEK, suggesting that Sayed Mohammed was arrested for an assassination attempt and is going to be deported back to the Islamic Republic, which Sayed Mohammed claims is not true. So this is sort of a proof of life video. Sayed Mohammed Husseini, how are you doing today? Hi, Greg. How are you? The Iranian regime accuses you of calling for violence against all who oppose the Restart Movement. Is this true? Not only it's wrong, but it's a big lie. کاملا غلطه، یعنی واقعا خیلی جالبه. شعار اپوزیسیون ریستارت اصلا شعارش اینه که بنی آدم اعضای یک پیکرن. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما تمام مردم کره زمین رو دوست داریم ته دل. ما به طرفدارانمون و ریستارتیا گفتیم تحت هیچ شرایطی هیچ اکانتی از مخالفین و دشمنان ما هم حتی اگر باشن شما حق ریپورت ندارید، شما نمیتونید صداشون رو ببندید. اصلا در سیروس امپایر، در امپراتوری کوروش، ما حق بستن هیچ گونه صدایی رو نداریم. چرا؟ چون اصلا مخالفین ما رو قوی تر میکنن. یعنی همین که مخالفین ما حرف بزنن و دو حالت هم بیشتر نداره، یا دارن درست میگن که خب ما ایرادامو نمیفهمیم، یا دارن غلط میگن که خب حداقل حرفشون رو زدن، خیالشون راحت حرفشون رو زدن. به همین خاطر چه برسه که ما بگیم مثلا اونایی که مخالف ریستارت هم باهاشون خشونت هستن. اینا دروغ های جمهوری اسلامیه و برای اینکه فقط از اپوزیسیون ریستارت میترسن. فقط میتونم میگم از ترسشون مجبورن این دروغ ها رو بگن، مثل CNN در آمریکا. مجبوره هر چی دلش میخواد به پرزیدنت ترامپ بگه، راهی نداره. یعنی راه مبارزش دیگه با دروغ حل میشه. Were you ever arrested by the FBI or by any other law enforcement at all since you've been living in the United States? نه خیر، هیچ وقت. و وقتی که شایعات پشت سر من شروع شد که طرح ترور ساختگی و اینا، من حتی در یک بیانیه مشخص در یک ویدیوی بسیار کوتاه رسما اعلام کردم که آمریکا منو تحویل جمهوری اسلامی و ایران نمیده، اما کشور ایران رو تحویل من میده و پیروزی از آن اپوزیسیون رو ریستارت. ولی هیچ وقت نه دستگیر شدم و نه حتی بازخواست شدم، نه اصلا چیزایی نیست، همش دروغه. Why do you think that the Iranian media and Reza Pahlavi and the MEK want to tell the Iranian people that you were arrested? هدف اصلی جمهوری اسلامی اینه که منو به ایران برگردونه. اصلا کل تلاشش اینه که بتونه جنبش رو بخوابونه. حتی با بعضی از کشورها مثل انگلیس و روسیه و دوستان این دوتا کشور هم نگوشیت کردن و مدارکی هم موجوده. حالا از همه اینها مهمتر خود جمهوری اسلامی که به صورت مستقیم به اینترپل اعلام کرد که باید لیدر ریستارت رو به ایران تحویل بدید. یعنی اصلا هشدار و تهدید اینترپل توسط جمهوری اسلامی زبانزد عام خاص در کشور شد. یعنی جمهوری اسلامی به اینترپل گفت اگر حسینی رو تحویل من ندید، ما به شما دیگر اطمینان نخواهیم کرد. یعنی اعتماد رژیم تروریستی جمهوری اسلامی به اینترپل فقط یه شرط داره، بازگرداندن من به ایران. این طرح ترور ساختگی هم که اتفاق افتاد و این مسائل حاشیه‌ای که اتفاق افتاد، هدفش این بود که یه چیزی رو ستاپ کنن، یک ترفند جدیدی رو، تا بتونن منو از آمریکا خارج کنن و یه کشور دیگه منو به ایران تحویل بده. یعنی کل هدفشون در یک جمله اینه که منو به ایران برگردونن. It seems as if everyone in Iran wants a war. It seems like the Islamic Republic wants to start a war, and it seems that the MEK and Reza Pahlavi want a war. Why do you think this is?
جمهوری اسلامی مثل ویروس آنفولانزاست، یعنی اینکه وقتی که در درون شما قرار میگیره آلردی حملهش شروع میکنه. اصلا کلا ویروس آنفولانزا وقتی وارد بدن شما میشه به شما حمله میکنه. الان در کره زمین اگر یه بدن محاسبه کنیم، جمهوری اسلامی مثل یک ویروس آنفولانزاست که داخل بدن شما شده و شما درسته با خوردن دارو داری این ویروس رو میکشی، ولی در اصل داری از خودت دفاع میکنی. یعنی جنگیدن با جمهوری اسلامی به نوعی دفاع از سلامتی بشر و کره زمینه. اگر منظور شما از جنگ با جمهوری اسلامی یعنی اینکه ما داریم حمله میکنیم، اصلا اینجوری نیست. آمریکا به رژیم ایران حمله نمیکنه. رژیم ایران سلامتی جهان رو تهدید کرده، به مخاطره انداخته. به همین خاطر باید منتظر باشیم و از خودمون محکم دفاع کنیم. و شما مطمئن باشید که جمهوری اسلامی به آمریکا حمله میکنه، مگه سربازان آمریکایی رو تا حالا نکشته؟ جمهوری اسلامی هدفش کاملا مشخصه، جاسوس روس‌ها و انگلیسی‌هاست. یعنی خودش تصمیم گیرنده نیست و هر وقت اونها اعلام کنن اینها انجام میدن for nothing. یعنی شما از جمهوری اسلامی سوال میکنی شما 1000 تا مسیحی در کشور کشید، چرا؟ میگه nothing. ازش سوال میکنی چرا یهودی ها رو در آرژانتین کشتی، مسلمون کشتی، درویش کشتی، سنی کشتی، جوابش nothing. دستوره، یعنی یک فرمول، یک برنامه ریزی دارن که باید این کار انجام بدن و تا الان هم اینجوری بوده. یعنی همین الان هم شما نگاه کن دارن به آمریکا حمله میکنن. پس نتیجه در یک جمله اینه که ما داریم از خودمون دفاع میکنیم. من اعتقاد دارم جمهوری اسلامی مثل گرگ میمونه. شما تمام حیوانات کره زمین رو میتونین تعینینش بدین، میتونین تربیتشون کنین الا گرگ ها رو. گرگ ازش سوال میکنی چرا 50 تا گوسفند کشتی یکیش خوردی؟ میگه for nothing. این جمهوری اسلامیه، for nothing. میکشه ولی دلیلی نداره، دلیلش در اهدافش نهفته است. یعنی هدفش تروریستیه و ارعاب و وحشت در جهان، در کره زمینه، و هم خاطر افکارش مشخصه. ما جمهوری اسلامی رو گرگ هایی میدونیم در جامعه همون که به سیاست راه پیدا کردن و راه نجات ما در اصل اینه که این گرگ ها رو بدونیم که بکشیمشون، باهاشون بجنگیم، از محدوده شهری خودمون خارج کنیم و در امپراتوری کرش، یعنی حکومت آینده کشورمون پرشیا، بیایم استراکچر و ساختار شهر رو طوری بنا کنیم که هیچ گرگی به ریاست جمهوری نرسه. اگر بینندگان و مخاطبین شما از شما سوال کنن که اپوزیسیون ریستار چی میخواد، What do we say؟ ما چی میگیم؟ جواب من بسیار ساده است: 3W plus 3W. Your question of me 3W: what we want, and another 3W: your answer. We want wolves return to jungle. That's it. Political wolves must to return to jungle. The Restart movement, your movement, is the only opposition group that is pushing for independence. It seems to be the only opposition group that wants to give the resources back to the people of Iran to allow Iranians to control their own destiny, to elect their own government. Is this true? Is this the goals of Restart movement? به هر حال توضیح دادم که جمهوری اسلامی
خودش عامل حمله است. فهم خاطر هر جنگی به وجود بیاد در اصل همه دارن از خودشون دفاع میکنن. یعنی اگر جنگی بین ایران و آمریکا به وجود بیاد، آمریکا داره از خودش دفاع میکنه و تمام جهان مجبورن از خودشون دفاع کنن و همسو با اپوزیسیون ریستارت فکر کنن. و اگر بین آمریکا و ایران جنگی اتفاق بیفته، قطعا ما پشت آمریکا خواهیم بود و با آمریکا موافقیم، یعنی وارد عمل خواهیم شد. اپوزیسیون ریستارت میلیون ها طرفدار داره و قدرت ما رو جمهوری اسلامی و مردم هم میدونند و مازاد بر آن ما بیش از 90 هزار گارد ویژه و سرباز امپراتوری کوروش داخل کشور داریم که در صورت اینکه حمله ای به ایران انجام بشه، ما از داخل ساختار کشور رو می‌ریزیم به هم. یعنی آمریکا از 4 جهت به ایران حمله خواهد کرد و ما هم از داخل از 4 جهت به سپاه، بسیج، رژیم تروریستی جمهوری اسلامی حمله خواهیم کرد. نتیجه کلی اینه که جمهوری اسلامی به زودی به آمریکا و متحدانش حمله میکنه و ما باید از خودمون دفاع کنیم و دفاع در سیروس امپایر واجبه. اما ما چی میخواییم؟ اگر سوال شما شخصا و مشخصا در این مسیره، اپوزیسیون ریستارت چی میخواد؟ اینی که میخواد رژیم رو عوض کنه، کلن ایران رو از اول ریستارت کنه و بسازه و قانون اساسی جدیدی که متشکل از قانون اساسی آمریکاست، قانون اساسی امپراتوری کوروش، پلوتو و نگرش عرفان و تصوف و رومی، میکسی از یک قوانین بسیار زیبا برای بشر، عرضم حضور شما که جایگزین این قانون اساسی کمدی این رژیم بکنه. پس ما میخوام رژیم بره، امپراتوری کوروش بیاد. در یک جمله هدف ما اینه که ایران رو ریستارت کنیم و پرشیا رو تولید. You seem in good spirits, you seem healthy, you seem free living in California in America. Thank you. خواهش میکنم. خیلی ممنون از شما و از محبتتون. خیلی ممنون که وقت گذاشتید. بدرود گرفتید.